الان چند ساله که با ورود اتوتیون بخش زیادی از مخاطبان نسبت بهش دیدگاه منفی دارن. تا حد زیادی این دیدگاه ها بهتر شده، اما هنوزم تعداد زیادی از مخاطبها اتوتیون رو بد میدونن. بیایید یه نگاه خلاصه‌وار به تاریخچه تیون داشته باشیم. اتوتیون در سال 1997 توسط دکتر اندی هیل برند معرفی شد. اندی در حین تحصیل در رشته مهندسی برق درباره پردازش سیگنال دیجیتال تحقیق میکرد و در نهایت بعد از کلی تحقیق و آزمایش اتوتیون رو در یکی از نمایشگاه‌ها به نمایش درآورد و کلی سر و صدا به پا کرد. چیزی که توی یکی از مقاله‌های انگلیسی در این باره خوندم و صحت اون رو نمیدونم این بود که هنگام خوردن ناهار بود و افراد سرمایه‌دار درباره اختراعاتی صحبت می‌کردن که زندگیشون رو بهتر کنه. ظاهراً همسر یکی از اونها به شوخی گفته که دوست داره در آینده دستگاهی داشته باشه که بهش کمک کنه به خوبی آهنگ بخونه و همونجا بود که اندی قصه ما جرقه‌ای برای ساخت اتوتیون در مغزش زده شد. البته این به این معنی نیست که اتوتیون قابلیت اینو داره که بهنامبانی بگیره و بهتون مایکل جکسون تحویل بده. در اصل اتوتیون برای رفع یک سری نقص‌هایی که خواننده توانایی اجرای اون رو نداره و یا به هر دلیلی نتونسته یه سری از نوت‌ها رو به خوبی اجرا کنه. اینجاست که اتوتیون به دادش میرسه. اصلاً اون روزای اولی که تیون توی رپ فارسی اومد به این دلیل دیدگاه منفی روش داشتن که میگفتن اتوتیون علمی که چندین سال زحمت پشتش خوابیده رو مثل آب خوردن به هر کسی میده و اتوتیون رو مثل یه کد تقلب برای خوانندگی میدونستن. اما وقتی به اتوتیون ایراد میگیرید مثل این میمونه که به یک فیلم سینمایی انتقاد کنید فقط به این دلیل که اون صحنه‌ای که هواپیما در حال آتیش گرفتن بود رو با جلوه‌های ویژه ساختن و نرفتن واقعا یه هواپیما رو بهتر کنن. هیچ جای این حرف واقعا منطقی نیست، چون اتوتیون هم مثل جلوه‌های ویژه برای بالا رفتن جذابیت و کیفیت کار استفاده میشه. نکته اینه که پیشرفت تکنولوژی روز به روز باعث راحت‌تر شدن کارهایی که زمان و یا سختی زیادی داشتن میشه. اتوتیون هم یکی از اوناست. هیچ کس و هیچ چیز بی‌نقص نیست، ولی همه سعی میکنن به هر روشی این نقص رو بپوشونن و پیشرفت کنن. علاوه بر اینها تو اگر از یه فلوی جذاب، ملودی و ریتم جذاب، حتی شعر جذاب برخوردار نباشی، هر کاری هم کنی با تیون نمیتونی یه آهنگ خفن درست کنی. برای همین هم است که یه جمله معروفی وجود داره و میگه که اگر با تیون خوانندگی راحته پس تو هم خواننده شو، چون اصلا راحت نیست. بذارید یه چیزی رو بهتون توضیح بدم. هر آرتیستی که فکرش رو بکنید از تیون استفاده کرده. فدایی توی ترک تهران فدایی داره شیراز صدی خطا. هیچ کس توی ترک تیغم روی رگت. تتلو توی ترک هر کی به ما رسیده 2. حتی رضا پیشرو هم توی بعضی از ترک‌هاش تیون وجود داره. اصلا میشه گفت تیون توی اکثر آهنگ‌ها وجود داره، فقط دوز اون بالا و پایین داره. یه خواننده تیون رو تا ناموس بالا میبره و یه خواننده دیگه هم تیون میزنه، اما به قدری که شما اصلا حس نکنید، چون تیون برای همه نیازه، حتی رپ کنه محبوبت. در کل باید بدونید که اتوتیون توی مارکت آمریکا کاملا جا افتاده و فقط به جای انتقاد از آرتیستشون دارن از آهنگهاشون لذت میبرن. نظر شما چیه؟ برامون کامنت کنید حتما. خیلی هم ممنون میشم و تا یه ویدیوی دیگه از کانال به نام رپ